سایه‌های مرد آهنین، روایتی مرموز از زندگی سانی دئول، پسری که در آینه شکست‌ها و پیروزی‌ها پدرش رو گم کرد. سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال متفاوت دنیای شهرت خوش اومدید. ما در این کانال زندگی افراد مشهور جهان رو از زاویه دیگه‌ای بررسی می‌کنیم. تصور کنید یک شب پاییزی در سال 1957 در روستای کوچک سوهنوال پنجاب، جایی که بادهای سرد از مزارع گندم می‌وزه، صدایی لرزان در خانه ساده می‌پیچد. زنی به نام پراکاش کاور با چشمانی پر از امید و ترس نوزادی رو در آغوش می‌گیره. پدرش درمندرا دئول، اون مرد آهنین بالیوود که هنوز ستاره نشده، دستش رو روی پیشانی کودک میگذاره و زمزمه میکنه تو آجای خواهی بود پسرم، اما همه تو را سانی صدا خواهند زد. آن شب ستاره‌ای زاده شد که قرار بود مثل پدرش به اوج برسه، اما سایه‌های مرموزی بر سر راهش افتاد. عشقی ممنوعه با زن شوهردار در حالی که خودش هم متأهل بود، خیانت‌های پنهان، فریادهای خشمگین و مراسمی که بدون نیمی از خانواده برگزار شد. این داستان سانی دئول، داستانی که مثل فیلمی ناتمام پر از رازهای ناگفته، پیروزی‌های خیره کننده و زخم‌های عمیقه. پس با من بمونید چون هر چرخش رازی رو فاش میکنه و شاید در آخر بفهمید چرا مردی با مشت‌های آهنین گاهی قلبش رو پنهان میکنه. قبل از این که بریم سراغ ادامه، اگه از این سبک ویدیوها دوست دارید حتما ویدیو رو لایک و هیجان افزایی کنید. خب بریم تا ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. سانی دئول یا همون آجای سینگ دئول در 19 اکتبر 1957 به دنیا آمد. درست وقتی درمندرا تازه داشت در بالیوود پا میگذاشت. خونه‌شون در سوهنوال یک کلبه ساده با دیوارهای گلی بود، جایی که پراکاش، همسر سنتی و مهربون درمندرا، با دستان زمختش زندگی رو میچرخوند. سانی اولین فرزند بود، پسری که از همون کودکی هیکل درشت و چشمان نافذ پدرش رو به ارث برده بود. اما مرموز بود، بچه‌ای ساکت که بیشتر وقتها در حیاط با چوب به عنوان شمشیر بازی میکرد و فریاد میزد من قهرمانم. درمندرا که حالا با فیلم‌هایی مثل گل و سنگ ستاره شده بود، هفته‌ها دور از خانه بود. سانی شب‌ها به ستاره‌ها نگاه میکرد و میپرسید بابا کی برمیگردی؟ کودکی سانی پر از تضاد بود. از یک سو روستای آرام پنجاب با بازی‌های سنتی و درس‌های قرآن در مدرسه محلی، از سوی دیگه بازدیدهای گاه به گاه پدر با هدایای گران قیمت و درخشان از بمبئی، یک اسباب بازی یا یک جفت کفش نو. برادر کوچکترش بابی در سال 1969 به دنیا آمد و دو خواهرشون وجتا و آجتا هم خونه رو پر از خنده می‌کردن. اما سایه‌ای مرموز همیشه بود. درمندرا بیشتر وقتها خسته برمیگشت با بوی عطرهای ناشناخته روی لباسش. سانی که حالا 10 ساله شده بود حس می‌کرد چیزی در حال تغییره. اون عاشق کشتی و ورزش بود. در مسابقات محلی برنده میشد، اما دلش برای پدر خستش میتپید. پراکاش، مادر صبور، همیشه میگفت پسر، بابات برای ما میجنگه. اما سانی در دلش زمزمه میکرد منم یک روز میجنگم برای هممون. این کودکی بذر خشم و استقامت رو کاشت که بعدها مثل طوفانی ناگهانی فوران کرد و اما طوفان عشق پدر واکنشی که چاقو رو از غلاف بیرون کشید. در سال 1980 وقتی سانی 23 سالش بود، جوانی تنومند با رویاهایی از ستاره شدن که تازه از مدرسه فیلم فیلیپس در انگلستان برگشته بود. درمندرا حالا 45 ساله و در اوج شهرت با فیلم‌هایی مثل شعله، ناگهان اعلام کرد من دوباره ازدواج کردم. همسر دومم هما مالینی، ملکه رقص بالیوود، زنی که با پدرش در بیش از 20 فیلم همبازی شده بود. سانی که همیشه پدرش رو قهرمان میدید، احساس کرد دنیا روی سرش آوار شد. شایعه‌ها میگفتن درمندرا برای ازدواج دین عوض کرده، از هندو به اسلام، تا قانون رو دور بزنه. سانی در اتاقش نشست، مشت‌هاش رو گره کرد و فریاد زد چطور میتونی مامان رو تنها بذاری؟ واکنش سانی مثل آتش فشانی بود. طبق شایعه‌های مرموز که سالها در بالیوود پیچید، سانی با چشمان قرمز از خشم چاقویی برداشت و به سمت خانه هما در بمبئی دوید. میخواست فریاد بزنه تو خونمون رو دزدیدی، اما پراکاش مادرش جلوش رو گرفت. در مصاحبه قدیمی با مجله استارداست، پراکاش با صدای لرزان گفت هر بچه‌ای میخواد پدرش فقط مادرش رو دوست داشته باشه، اما من بچه‌هام رو طوری بزرگ کردم که هیچ وقت به کسی آسیب نزنن. این شایعه‌ها دروغن.
سانی فقط دلش شکسته بود. سانی هیچ وقت علنا حرف نزد، اما دوستانش میگفتن شبها گریه میکرد و میگفت بابا چرا ما رو ول کردی؟ این خشم سانی رو به مردی تبدیل کرد که سالها با هما حرف نمیزد. آن چاقو هرگز از غلاف بیرون نیومد، اما زخم دلش هرگز خوب نشد. و اما سانی با اون هیکل درشت و چهره خوب همیشه میدونست سینما خونشه. در سال 1983 پدرش شرکت تولید وجتا فیلمز رو راه انداخت. نامی از خواهر بزرگش و اولین فیلمش به نام بدتاب رو ساخت. سانی نقش اصلی رو گرفت. جوانی شورشی که عاشق میشه و میجنگه. فیلم مثل بمبی ترکید. 10 گرور فروش و سانی یهویی مرد آهنین جدید شد. مردم در صفهای طولانی فریاد میزدن سانی سانی، اما مرموز بود. موفقیتش مثل شمشیری دولبه بود، چون سایه پدرش همیشه پشتش بود. شهرت مثل موجی اومد. سال 1985 آرجون نقش پلیسی خشمگین 7 کرور فروخت و سانی رو به عنوان انتقامجو جاودانه کرد. بعد سهنی مهیوال در سال 1984 یک داستان عاشقانه غمگین که سانی رو با پونام دیلون جفت کرد و قلب‌ها رو شکست. اما اوجش در سال 1990 با فیلم قایال که سانی خودش کارگردانی کرد، نقش بوکسوری که برای عدالت می‌جنگید. مثل مشت به صورت سیستم بود. فیلم 18 کرور فروخت. جایزه بهترین بازیگر فیلمفیر و ملی رو برد و سانی رو به نماد مرد واقعی هند تبدیل کرد. مردم هند به خصوص در روستاها سانی رو میپرستیدن. محبوبیتش تا حدی از پدرش هم بیشتر شد، چون اون پسر پنجابی بود، نه ستاره دور. اما در پشت صحنه رازی پنهان بود. سانی با افسردگی می‌جنگید، چون موفقیت بدون تایید پدر براش تلخ بود. او در سال 1984 با پیجا دیول، دختری ساده از خانواده معمولی که سانی در یک مهمانی دید و گفت تو آرامش منی. ازدواجشون آرام بود. 2 پسر به نام کاران در سال 1990 و راجبیر در سال 1997. اما خیانت‌ها اومد. شایعه‌های مرموز از روابط با بازیگران جوان، مثل دختری ناشناس در دهه 90 که سانی رو به هتل‌ها می‌برد. پوجا سکوت کرد، اما دوستانش میگفتن شبها گریه میکرد. سانی در مصاحبه قدیمی اعتراف کرد من کامل نیستم، اشتباه کردم، اما عشق واقعی من پوجاست. این خیانت‌ها سانی رو به مردی تبدیل کرد که قلبش رو پشت مشت‌های آهنینش پنهان میکرد. رازهای قلب شکسته، دوست دخترها، عشقهای پنهان و خیانت‌هایی که قلب همسر سانی رو به آتش کشید. سانی با اون ظاهر خشن قلبی نرم داشت. روابط عاطفیش مثل فیلمی ناتمام بود، پر از شایعه و سکوت. اولین عشقش در نوجوانی با دختری محلی در پنجاب بود، اما جدایی تلخ اومد وقتی سانی به بمبئی رفت. بعدش در اوایل شهرت با دیمپل کاپادیا، ستاره بابیلو، شایع شد دوستی عمیقی که به عشق تبدیل شد. اما دیمپل متأهل بود. در سال 1983 بمبئی پر از نورافکن‌ها و شایعه‌های نیمه شب. سانی دیول، جوان 26 ساله با هیکل ورزشکاری و چشمانی که مثل طوفان می‌درخشید، عشق ممنوعه جرقه زد و تقریباً هیچ آبرویی برای سانی دیول نگذاشت. همه چیز از یک مهمانی خصوصی بعد از اکران بدتاب شروع شد. سانی که تازه از روابط قبلیش با آمریتا سینگ، همبازیش در بدتاب جدا شده بود و ازدواج مخفیانش با پوجا دیول در سال 1984 هنوز علنی نشده بود، دیمپل رو در گوشه‌ای دید. دیمپل با موهای سیاه و با چشمانی پر از غم تنها ایستاده بود. سانی بهش نزدیک شد، یک لیوان شراب به دستش داد و زمزمه کرد تو مثل ستاره‌ای که از آسمان افتاده دیمپل، اما من میتونم نجاتت بدم. دیمپل خندید، اما اشکی در چشمانش برق زد. آن شب ساعتها حرف زدن از زخم‌های ازدواج دیمپل با راجیش که اونو از سینما دور کرده بود و با خیانت‌هاش قلبش رو شکسته بود، تا آرزوهای سانی برای ستاره شدن بدون سایه پدرش. از اون شب قرارهای مخفیشون شروع شد. پیاده‌روی‌های شبانه در جهر پارک، تلفن‌های نیمه شب از هتل‌های جدا و نامه‌هایی که سانی در کیف دیمپل می‌گذاشت تو آرامش طوفان منی. رابطه‌شون مثل رازی بود که باد بالیوود اونو زمزمه می‌کرد. سانی متأهل اما جدا از پوجا که در لندن زندگی می‌کرد و باردار بود، شب‌ها به آپارتمان دیمپل در باندرا می‌رفت. دیمپل که هنوز قانونی همسر راجیش بود اما ازش جدا زندگی می‌کرد، سانی رو چوته پاپا، یعنی پدر کوچک، به دخترانش معرفی کرد. تونکل و رینکه با خنده اونو عمو سانی صدا می‌زدن و سانی براشون قصه‌های قهرمانی میگفت. مرموز بود. دیمپل هرگز طلاق رسمی از شوهرش نگرفت،
چون میدونست ارث راجیش، خانه ها و اموالش به دختراش میرسه و سانی هم نمیخواست پوجا و پسرهای آیندهش رو از دست بده. اما عشقشون واقعی بود. سانی برای دیمپل شعر مینوشت، دیمپل برای سانی میرقصید و در فیلم‌های بعدیشون مثل آرجون، منزل، آکواگولا، گناه و نارسیمها شیمیشون روی پرده فریاد میزد. منتقدها میگفتن این دوتا فقط بازی نمی‌کنند. داستان مرموزتر شد وقتی به جدایی دیمپل از راجیش میرسیم. دیمپل در سال 1982 بعد از 9 سال ازدواج پر از خشونت و خیانت راجیش که با زنان دیگر مثل آنجو ماهاندرو رابطه داشت، خونه رو ترک کرد، اما طلاق رسمی هرگز نگرفت. شایعه‌های پنهان میگن سانی نقش کلیدی داشت. طبق گزارش‌های مجله‌های قدیمی مثل استارداست، دیمپل به دوستانش اعتراف کرد سانی به من قدرت داد. اون گفت تو شایسته آزادی دیمپل، من کنارت میمونم حتی اگه دنیا بسوزه. راجیش که دیمپل رو زیبا اما احمق مینامید، وقتی فهمید دیمپل با سانیه، خشمگین شد. یک بار در مهمانی در سال 1984 راجیش روبروی سانی ایستاد و فریاد زد تو داری زن منو میدزدی؟ سانی فقط مشتش رو گره کرد و گفت دیمپل مال خودشه، نه مال کسی. این درگیری که شایعه‌ها میگن به مشتزنی کشید تیتر خبرها شد، اما هیچ عکسی ازش لو نرفت و مثل رازی در بالیوود موند. دختران دیمپل هم درگیر شدن. تونکل که حالا نویسنده و بازیگره، سالها بعد در کتابش به عنوان مهربان اما احمق در سال 2016 نوشت مامان بعد از جدایی خوشحال‌تر شد. عمو سانی همیشه بود، قصه میگفت، ما رو میبرد پارک. شایعه‌ها میگن راجیش برای انتقام سعی کرد دیمپل رو از سینما دور کنه، اما سانی با روابط پدرش درمندرا درها رو باز نگه داشت. دیمپل هرگز طلاق نگرفت چون میدونست بدون کاغذ طلاق ارث راجیش بعد از مرگش در سال 2012 به اون و دختراش میرسه و واقعا هم رسید. مرموز بود. دیمپل در مصاحبه‌ای در سال 2020 گفت جداییم اشتباه نبود، آزادی بود. سانی او فقط دوستم بود، اما چشمانش دروغ میگفت. حالا به مرموزترین بخش میرسیم. عکس‌هایی که مثل روح‌های سرگردان سالها بعد لو رفتن. اولین سری سال 1985 در لندن، سانی و دیمپل در حال قدم زدن در هاید پارک دست در دست هم. دیمپل سرش رو روی شانه سانی گذاشته بود. عکاس پاپاراتزی مخفیانه عکس گرفت و عکس‌ها در مجله بریتیش هلو چاپ شد. تیترش عشق ممنوعه بالیوود، سانی و دیمپل در لندن. سانی فریاد زد دروغه، اما عکس‌ها واقعی بودن. سانی با ژاکت چرم، دیمپل با لباس ساده و لبخندی که قلب‌ها رو می‌رو بود. و اما اتفاق مرموزتر در سال 1989 در موناکو طی جشنواره فیلم، ویدیوی قدیمی که سال 2023 در ردیت ویروسی شد نشون میداد سانی و دیمپل در حال تعطیلات دست در دست روی ساحل. سانی موهای دیمپل رو نوازش میکنه. کاربران فریاد زدن بیشرمانه، سانی متأهله، اما سانی فقط سکوت کرد. و اما سومین بار در لندن دوباره عکسی در 2023 لو رفت. سانی و دیمپل در رستوران خصوصی روبروی هم با شراب و خنده. شایعه‌ها میگفتن این عکس‌ها توسط خدمتکار هتل گرفته شده و به پاپاراتزی‌ها فروخته شد. دیمپل بعداً گفت عکس‌ها قدیمی هستند، فقط دوستی ساده بود، اما مرموز بود. سانی هیچ وقت عکس‌ها رو انکار نکرد، فقط مشتش رو گره می‌کرد. این عکس‌ها مثل کلیدهایی به درهای بسته راز عشق 11 سالشون رو باز کردن. شایعه‌ها میگن سانی حتی آماده طلاق از پوجا بود، اما پوجا تهدید به جدایی با بچه‌ها کرد و سانی مجبور شد که عقب بکشه. آمریتا سینگ، عشق سابق سانی، در سال 2018 در مصاحبه گفت سانی دیوونه دیمپل بود. دیمپل هر دو جهان رو داشت، شوهر قانونی و عشق واقعی. رابطه‌شون تا اوایل 90 ادامه داشت، اما کم کم محو شد. سانی با فلاپ‌های پشت سر هم افسرده شد. دیمپل به هالیوود رفت، اما رازشون باقی موند. در مرگ راجیش در سال 2012 سانی کنار دیمپل بود و در عروسی تونکل در سال 2001 سانی رو عمو عزیز صدا زدن. شایعه‌های ردیت میگن اونها هنوز هم با همن، در هتل‌های مخفی، عشقی که هیچ وقت تمام نشد، فقط پنهان‌تر شد، مثل سایه‌ای که همیشه منتظر فرصتی برای بازگشته. بعدش پونام دلون در صحنه مهیوال، شیمیشون روی پرده واقعی بود. شایعه‌ها میگفتن بعد از فیلم ماها با هم بودن، اما پونام ازدواج کرد و سانی عقب کشید. مرموزترینش روابط با مدل‌های خارجی در لس آنجلس وقتی سانی برای آموزش فیلم میرفت، شایعه‌ای که هیچ وقت تایید نشد، اما عکس‌های لو رفته سانی رو با دختری بلوند نشون میداد. و اما بخش بعدی مربوط به جنجال‌های آتشین سانی با هما و دخترانش.
سایه‌ای که هرگز محو نشد. سانی و هما مثل دو ستاره دور از هم سالها با هم حرف نزدند. بعد از ازدواج پدر، سانی هما رو دزد میدید. شایعه‌ها میگفتند سانی در عروسی بابی در سال 1990 هما رو نادیده گرفت و حتی باهاش روبرو هم نشد. با ایشا و آهانا، نوه‌های ناتنی هم همینطور. ایشا در مصاحبه گفت سانی مثل پدر بزرگه، اما بابی ساکت‌تره. اما جنجال‌ها شعله‌ور بود. در عروسی ایشا در سال 2012 سانی و بابی نیومدند و مردم گفتند خانواده دو تکه شده. سانی در کافی با کاران در سال 2023 خندید و گفت ما همیشه با همیم، اما گاهی دلایل خانوادگی هست. مرموز بود. در سال 2023 عروسی کاران پسر سانی بدون هما و دخترانش برگزار شد و شایعه‌ها فریاد زدند جنگ ادامه داره. بخش بعد مربوط به اشتباهات حرفه‌ای و جنجال‌های سایه‌دار مشت‌هایی که به خودش خورد. سانی با اون چهره معروفش اشتباهاتی رو مرتکب شد که بالیوود رو لرزون. در سال 1999 دیلاگی رو کارگردانی کرد با بابی و اورمیلا، اما فیلم فلاپ شد و سانی رو به عنوان کارگردان ناکام نشوند. بعدش در دهه 2000 فیلم‌های پشت سر هم فلاپ، زیرو، سلام عشق و چند فیلم دیگه بیش از 20 شکست که سانی رو به افسردگی کشوند. سانی در هند قهرمان روستایی هستش. در فیلم قدار در سال 2001 با 135 کرور فروش رکورد زد و مردم پنجاب رو به خیابان کشوند، اما در شهرها کمتر محبوبه. منتقدها میگفتن سانی فقط فریاد میزنه اما احساس نداره. رفتارش با پاپاراتزی ها مثل طوفان بود. در سال 2019 یک پاپاراتزی نزدیک شد. سانی فریاد زد دور شو یا مشتم رو میخوری. ویدیو ویروسی شد. با طرفداراش هم همینطور. یک بار در فن میتینگ یک جوونی که سوال خصوصی پرسید گفت حریم خصوصی رو رعایت کن. سانی در دلش طرفدارانش رو دوست داشت، اما خشم کودکیش بیرون میزد. و اما ماجرای بعدی بیماری و مرگ پدرش بود. روزی درمندرای 89 ساله نفسش تنگ شد. سانی حالا 68 سالش بود. اون همه چیزو رها کرد. شبها کنار تخت پدرش در بیمارستان بریج کندی می نشست. دست پدرش رو می گرفت و زمزمه می کرد بابا بمون، ما بهت احتیاج داریم. سانی پرستارش شده بود. داروها رو چک می کرد. غذای پنجابی می آورد و با بابی و پراکاش شیفت‌های شبانه می گرفت. شایعه مرگ پدرش پخش شد. سانی فریاد زد دروغه، بابا زنده است. اما در 24 نوامبر درمندرا رفت. سانی کنارش بود، اشک می‌ریخت و گفت تو قهرمان من بودی. سانی با چشمان قرمز جسد پدرش رو به پاوان هانس برد. تصمیم عجولانه، سوزاندن فوری. به هما گفت با دخترانت بیا، ولی بدون رسانه و بدون سر و صدا. پراکاش، بابی، وجتا و آجتا همه بودن. وقتی درمندرا اموالش رو تقسیم کرد، بیشتر به خانواده اول، اما بخشی هم به هما و دخترانش. سانی و بابی اعتراض کردند که پدرمون در موقع نوشتن وصیت تحت فشار هما بوده. ما فقط عدالت می‌خوایم. سانی در مصاحبه مرموز زمزمه کرد بابا همه رو دوست داشت، اما وصیتش رازه و به نظر میرسه که جنگشون همینطور ادامه داره. سانی دئول، مردی با مشت‌های آهنین و قلبی پر از راز، هنوز می‌جنگه. محبوب در روستاها، مرموز در شهرها، تنها در سایه پدر. زندگی مثل فیلم‌های سانی همیشه چرخشی ناگهانی داره. خب دوستان عزیز، ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. در پایان به هم بگید که کدوم فیلم سانی دئول رو بیشتر دوست دارید و یا باهاش خاطره دارید. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی، خدایار و نگهدارتون.